دانشگاه بزرگسال میلاد مجابچی مفترشد بزرگسال جان تشکر رئیسی محترم جان بسیار گپای صمیمی گفتی عالی جناب گپا من همینجا شیشه گفتم که حدیگر از زرگر بیدارد حدیگر هرگر آوری نادر آبیاد بسیار عالی جناب سخن ها اگه همه یک نظری خودمان نفرا با پیش یادتا باشد ناز رو میماندیم که این بچه عمری دراز بینه همین ناز اون دیگه ناز الله نازی میمد از سفرها زیاد گشتم نزدیکی من از مسئله در روز از پاشتن آمدم همانم میدانم همانم تبریک کردم از لاجم از زیاد گرمه نظرم همشه میدانم از لاجم چه خدمتی کردم و از مسکوه فرخت جان تاجدین مقصود اسفندیار همه یارو دوستا علیکم من همانجا خبر کردم من اینجا به میدانستم بعد آمدم از لاجم فرزندا امروز در این دنیا اگر چیزی نبینی به آن دنیا کرایی رفتن نیست من گفتی درستا من باید معقول شد که همین دنیا با یک دیگر آقای دوست داریم من خوابی چقدر آدم همدن آمد امروز طبعا خیره شد میمون وقتی گل نظر سیدلی معمول جوایی باشا خواهی برای همین هم شما هر یک شما تشکر که احترام کردن آمدیتون در همین زندگی یک دیگر باید احترام نکنیم از دیگه سیاره آمدگانی شما حرمت نمیکنن بعد از ما با قهرمانی خودش شاعری خودش ترجمانی خودش پیشم دادم برای همین اگر شما تشکر میکنم که همین روز آمدیتون و گفتی ازامی رو که گرم کردیتون نفر زیادی هست هم برادای درگل کازدان و تشکر که همین مسئله با خردوانه تا بسیار خوب است همین گفت نشود جوان ها عمل دماغی هم ایمانکای عزیز سفیرهای محترم خوش آمدیتون نوری دیده اکنون داملا یک جا دعا میکند معلم درس میده گرام میزند شاعر شعر میخواند حافظ یک سرود میخواند اما اون میخوانیم منش میگم همون میخوانیم خوش آن زمان که به صحن چمن خوش آن زمان که به صحن چمن تو باشی من میانی غنچه بیک پیرهن تو باشی من به شرطی آنکه نباشد میانی ما اغیار پیاله باشد می باشد تو باشی من پیاله باشد می باشد تو باشی امروزی ما متاب که ما دل شکسته خاکستریم برخی آتش نشسته کاری نکرده کسی را نکشته بد کرده عاشقی روی تو گشته آمدت گردم قد قامتت گردم شما آمد
یبوسه طلب کردم جانه گفتاجی تو میدانی جان طلب کردم گفتاجی تو میدانی ای سلام تو خانه مشکین را و پیچا میزدی ای سلام تو خانه مشکین را و پیچا میزدی آمدم گردم خمدون آمدم گردم آمدم گردم جان آمدم گردم آی تو جان